سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. امروز 3 دی ماه 24 دسامبر، ساعت هم حدود 12 ظهره. 3مین روز از فصل زمستونه توی تهران که هوا برفیه. گفتیم که بیایم و یه قدمی با هم دیگه بزنیم و از این روز زیبا برفی براتون یه ویدئویی بگیریم تا شما هم این روز برفی تهران رو ببینید. الان ما در شمال تهرانی، محله تجریش. هوا هم حدود 2 درجه سانتیگراده. امیدوارم که دیدن این ویدیو لذت ببرید.
دارم میام. میدونم.
دوستای عزیزم، من زیاد تو این ویدیو توضیح ندادم به خاطر اینکه گفتم که کلاً حواستون به این ویدیو باشه و لذت ببرین از این پیاده روی توی هوای برفی تهران. خیلی ممنون که این ویدیو رو دیدید، خیلی ممنون که مثل همیشه ما حمایت میکنید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدین. نظرات شما برای ما خیلی مهمه. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.